طرز گرفتن همراهک یعنی خس. این کسل بعد تولد کردن چارواها دیده می شود. وقتی چاروا تولد می کند، بعد تولد کردن همراهک پیدا می شود. همراهک باید بعد تولد کردن پس از 12-24 ساعت جدا شود. اگر بدن چاروا از ویتامین ها بای باشد، به یگان ممانعت آزادانه جدا می شود و سبب دیگری بازماندن همراهک در وقت تولد کردن چاروا از کم بودن ویتامین ها و کم قوت بودن چاروا. این چنین کلان بودن گوساله چاروا را زور می آید و بازماندن همراهک در داخل بچه‌دان سبب بسیاری کسلی ها می گردد. این حالت در وقت بچه پرتایی نیز دیده می شود. این کسل 48 ساعت دوام می کند و در این مدت باید سوزندارو استفاده کنیم و اگر بعد از استفاده کردن سوزندارو جدا نشود، می توانیم با یاری متخصص به طریق انداختن دست آن را جدا نماییم. در وقت جدا کردن همراهک چاروا متخصص را دعوت نمودن لازم است. اگر متخصص از نازکی های این روند آگاه نباشد، سبب تلف یافتن چاروا می گردد. در وقت گرفتن آن خیلی احتیاطکارانه با یک طرز موافق قاعده های طب بیطاری عمل نمودن لازم است. بعد گرفتن همراهک باید داخل بچه‌دان را با داروهای تازه کننده شستن لازم است و در داخل بچه‌دان برای صحتی آینده آن دارو گذاشتن ضرور است. چاروا باید 1 ماه تحت نظارت متخصص باشد تا که بچه‌دان چاروا خوب تبابت شود و در آینده برای نسل گرفتن تیار شود. اگر کمی از همراهک در داخل بچه‌دان ماند و سری وقت خوب تازه کرده نشود، ضرر جدی به بچه‌دان می رسد و سبب تلف یافتن چاروا می گردد. باید قید نماییم که وقتی در داخل بچه‌دان پاره باقی مانده ویران می شود، زرداب گرفته میکروب آن می تواند با راه خونگذر به سینه ها و سمهای چاروا ضرر رساند. چاروا را به کسلی های ماستیت و پودودرماتیت گرفتار نماید. چنانه که شما دیده ایستاده اید، ما حالا این عمل را با دستانمان اجرا می کنیم و باید چاروا را اهمیت دهیم تا که ضرر نرسانیم. این طرز تازه کردن و دارو ماندن در داخل بچه‌دان بود. همین را قید نمودنیم که اگر یگان سوال هایتان باشد در کامنتار نویسید. حتما ما جواب می دهیم و مصلحت های مفیدمان را برای پیشگیری کسلی های چارواهایتان دریغ نمی داریم. تماشابینان محترم، اگر نوار ما به شما پسند آمده باشد، در کانال ما آبونه شدن را فراموش نسازید و لایک های خود را دریغ ندارید. تشکر به دقتتان.